یک دانی ما شد یا دانی ما زیادترک شد. نونه با پزیم امروز بود کنیم بعد پگه بزاری کندر کنم پاپ شیش میگیرم باینن میده چید یکون چیزک دخت سوخت دیگه ایده سرخ نمیشه ببینیم موسیقی موده یک بار میبینم اگه سببی ندیدنم نرسیدن شرایط فراش کار میکنم در اداره نظیراتی انداز خیلی قینه که معاشم کمه 480 سامانی میگیریم و خیلی کارو ایلوگی بیام با هم خیلی میکنم که خیلی درآمدی پولی شد بعد همین 3 مدت تقریبا در یک بار میبینم رفتنم در بچه شوخی بازینگره پاپشی میگیرم بسیار همین پاپشی را بسیار استفاده میبره میده ها میپره پاپشی چند پولی هم؟ نه بچه گونه که ممکنه بینم چند پوله؟ ارزان میشه؟ 35 بیارین یک تا بگیرم رزمین 43 اگر نشوش علیش کده میشه جزیرات رحمت برکت اول موندنم در بزور خیلیو که نمیفوریدش برمش میبردمش خیلی نام پون حد سر میبردم میموندمش که او اوست میگرست مایز خیلی کشتم میگرفتنش ای برم که چی میگرست قچاق میگرفت پویم نمیکرد خیلی دیلیو نمیشه اگرش نمیمونم میگفت که نه استک بعد استا با عقلش خیلی اومخته شده از بعد اخیری استا خیلی با نیروف شخش میکنم بچه همگش سیری چلی یه چاچه مخواب که ایزا میکشه میگو اگرش نمیشه بخیر میگم که با تلاش میخرم سیر میشم تزیق نشه میگو ممکنه همو مکتب اینترنتی همیوده یکون تقریبا با پستش بگیری 20% باشه که پدر یا مادرشون در مهاجرتن زنده جداهن با فکرم که بچم در مکتب اینترنت خوشبخت نیست سلام علیکم سوزنده در جان کلبسه در کار آمده؟ کلبانه شده من خواهدیم
Am o çampuliye? Kiloş 22 sma pazar 28 sma kiloş. Ha. Ayamı kapçoni bolo gida. Bachcha çan sma euro. Bami 10 somonda. Boşa میشه. Ne das? Ana bana da çi biten. Rol ton biten. Loç mi? Aha. Sobun dar korbo. Sobun. Çok şuy. سرشویی دستروشویی یک دونه پین چند سماشه داریم بعد از سما سامشت تو 6 sma 7 sma 3 4 این سه سومونه 4 sma. سه سومونش چی داره؟ هم سه سومونه بسته Loç mi? رحمت سلامت باش خیلی کسی که بزنم هم یک شخصی میمیرم یک بودم ارزان تر نمیشه پرجون شخصی میتونی ما در کورای اونجا کندگی هم جزیره یکی با هم خطیب کن 55 خودت بشی میبرم که من میشه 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 مادری سه فرزند یک فرزند خیش دادگیام یک تشنه مکتب اینترنت ایش خی دانشجو دگواری تمام سپارم هر سالی 4.5 از داره قرض میگیریم ایسا جای کارم جد پیشنهاد میکنم بنده دیگه بسیار نداریم میخوام چیزی که کنم شوهرم 2015 گذشت و خیلی نرکمان بود فودم برد دیگه فقط هشتش دهم چیز بود ما موجیر دبتم خیلی کار میکردم روزیارم میگذارم زورم 3 تا نمیرسید خراندن پشاندن دور نیکار میکنم خیلی اخوی وزن نمیشکستم که دستم خیلی خونشار میشید مهنت حلال گفتم که کار کنم یک خونه بگیرم من گودکم بگیرم برام که قطعی آدم نمیشه 20 سال زندگی کردیم عذاب میزد سر میکرد عذاب میداد گودکا را نپولوی نمیکنم خیلی رحمت Скажи, что картан? Я футболка. چیکار کردی؟ هیچ. خوندنو چه خیلی؟ شده. سخشیدی؟ ما دیگه نمیکنی خوندی سخشی با دیگه نمیکنی من خرسان میکنی خونی داره بد نمیرم سیمانه میگیری؟ دسته یادم نکایم رو تبت کنم ایکی رو یگون چی ندارن تدا گردن چیه گردن سرخشیده؟ دایدون فوتباله هیچ کی زدن آخر هیچ کردن جنگ نمیکنه
Kiểu nào cũng cả đi được. Đi nào bố. Aman jang kana. خیلی بچه جون سخت میگیرم امی خیلی کلامون میشه کارگرشیدی کو با ایاد تر تعلیم تربیت دادن تیارا نگاه کنی باید فهمیدی؟ همی کو با فویده خودت میگه همه تر ولی نمیفوره باید میفورد وقتی دادن رفتم من بچه کلانی خونه روزی دیگه همه کار خونه ختم میکنم نه قریب 7 ماه شیر و داداری خونگی هم در دستی من کم کم وازی نسته نه که خیلی با مرد باید توقت کنه مثال میتونم یکم چیزی نم پلتا تیفر هم خیلی چیزا ساز کنم یا که میتونم موجی بشویم موشین بشون یا گومال یا اندوه هم خیلی چیزا میتونم دادم اپریل اصول رفته بود یکم با ما مایده بودیم رفته بود شواکی رفته بود خیلی گسایش کم رفت دیگه بعد کاری پنجم باش رفت میسه او جا دپش رئیس چون خیلی یکم خونه یکم تجم خیلی چیزا ساز میکنن یکم سو میکنن او خیلی سوارکه و خیلی سیمی غش پش کلات کمر میتونه میکنن میگه که سیارز کلا سیارز نیست خیلی میگه و همون بتونه یمو دمو پاسم خیلی یا 3-4 هزار روی میکنم روسی توجه که شهر میشه یا 500 یا بر او سال که بود 10,000 روسی رو که بود 1,100 چند بیشتر بود کم بیشتر شد و همشان چه یک گو خردیم همون گومون و همون 3 تگشی چورتش این گو 7,000 خودش قریب 5,000 بالوش دیگه 6 تا بزیچه دیگه داره هرچی هموش خیلی همون 30,000 میشه اگه بسیارشون کنیم بعد سعودوشون کنیم همی یا تیرتا نم با خوشه اگم چه سعودو کنیم نم قچه اخشور نگاه کنیم که هم خیلی فابه چه شان با قیمت تبرم یا ما در کار کنم اگر در تخت عباس کار کنم روزش 10 سو میتونم خیلی میکنم خیلی شپاتل سیمین خیلی چیزا بار میکنیم یا که سعودو میکنیم یکم سو میتونم سر تا بگره اگر در ملکه کار کنم چانس میکار کنم قطعی هم سردار اونجا پاپش میکنی خیلی تقسیمش میکنی اگر قطعی کم کار میکنم ایساد زیاد میکردیم نه که اوزی خودم توخه کنم کم میکنم 50 بالاتر میتونم که او برای که اوخی کار دانم من دسته در سایدم خونه در یکم فنا یکم چیزی همسی هم نسوز کنم یکم دادن میگیرم خوشم کنم کچک
Uśniem podałna. من como قدرم کام ندارم. من خودم گازن نیستم. من فقط خپم. او یکم برفتش بافکم. من 10,000 نداو بافکم. ما 3 سال بودم کم 6 سال بود. یه فیروز 10,000 زده. ای مادر ای سیم دفتم دام رفتنش بود. ما دمکتا چلیک میخواستی فیلمی بدم خاک و اندار گفتم نمیشه یک بگم یک کسمشم بود دیگه کسمشم نمیخواستم معلم زبان روسیشم زبان روسی درس بودم نه که معلم زبان روسیش 1 سال پاس میگه ولی 6 ماه پاس میگه بافکر 6 ماه پاس میگه 1,000 یعنی 1,000 ساعت میگه راستی هم آخه خیلی برم با خیلی بایشتم با ما خیلی کرده تستم خیلی تست چلاک هم باید دادم درست باشم چی کار شد ای بچه می ممکنه اگر صندوق باشد گیریم که یگان چی بودن در کار تو با مقام میشد نمیشد هیچ گپ نه غلطه قبخه نه غلطه واسه من با یاردم ته من می متریال میشد میبین کنی من اینش می من دارم اما مطرب رو نمیفهم خیلی مشهوری سخن خیلی گیر اوشمون و من تو باید نشان دادنید یا وقتا خورشیده یا چیزاش من اینجا بیم صورتاش هست من بین تقاد نفهمد تقاد ورزیق نشود من این صورتش کامش بود که کامش برای خودم یکون تکدن در کرده شده من به دختر تقام 2004 سال بود 17 سال شد بگاه پیش ای خونه باید درآمدم باغ بود هم درونی باغ کردید راهی درآمدید درونی دواری هم باید خانه شون بود بعد مانده باشد از 100 متر مانده بوده تا پریزه درآمدن که یک 3 نفر می 4 نفر بچه یاش اومدن ای تمام سیگارت پرستایشون دادم هست تمام ببینم تمام خواب رفته است اینجا اما بعد خورشیدم دستم سخت کپیدگی بود
گریختنی شد. من گفتم بیا طرف خونه دویم و دستم کندای دستمونو دوید رفت. منم سرم با سخت یک تا زدم دیگه غلطیدم کجا رفت چی شد ندیدم نشد. بعد کدام زنه که روز بود داد زد بچه ها گریختن. سرم خودش کرنگ بود نمیدونم چیکار کردم دگی جویم دویدم اول رفتم طرف خونه بود بچه های خودم بودن تاجیکا بودن تق تق کردم فرار کردم. بعد همه کس برآمدن همشون گرفتیم خونه در آمدیم. خوشدار 11 کردازه کشتیم ولی هم تقام بیهوش بود. درون یک هفته پس بعد من به خود آمدم. بعد دایت آوردن گرفتم چی شد چی خیلی شد چی بود هم قیادم بحث که خورشده دستاش هم بریدگی بود. به فکرم هر دفعه که کلچه زدگی کلچه قپیدگی هم دستاش پای بریدگی چوکای کلچه بود. پروردگارا همین بچه اکابر الهینم همین روزگاری ما به فیض و برکت بیارد. پروردگارا هر بلا بود هر غمی بود همش پشت بماند و الله ایتین جیتیاد. آمین برحمتک رحمت خیر نفس رویتون. درجه من بود. من گفتم رفتیم گورکا با کتت کنی رفتیم کتت کنی. بعد آهسته آمدیم گفتیم رفته تورت میگیریم مغازین این یه چیز نه های پیشتم زدن 20 از نانی بزدن گفتم دلیل چونی پاهم نمیبینم خوشه داده اونجا. خب دیانم تای ماشین با بچه ها دایده برو مدن کارسیرم تو خوشه در رحمتی خونه درو بردن. خدم دستم گذاشته جان داد 11 کار زدم. بعد مروز که بودن می چی بودن ما گذاشتم با اشتاگی بودن با کدومش گفت که دوایت پایمیم چور تمام خکا فهمیدم چی خیلی قفا مامودن بایرون پدراشون دومای کلام خسرون و شنوندن و همشون چور کس کم 500 400 اما یوش خریدم суд присяжных طرفیم باید گرفت بچه های ну так жалко детей ихних а мое не жалко ребенка. یک سال کشو شد آساسا دلم محکم کنم.